أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى لقاء يوم الدين. درباره حدیث هدایا عرض کردیم شخصی خدمت پیامبر اعظم حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم رسید. عرض کرد اجازه می دهید من آرزوی مرگ کنم؟ پیامبر در پاسخ فرمودند مرگ خودش میاد، شما برای این سفر طویل باید 10 هدیه فراهم کنی. هدیه اول برای حضرت عزرائیل سلام الله علیه است که در این بسته هدیه 4 هدیه باید درش باشه. آخرینش تمنای موت است، یعنی انسان وقتی حقداران را از خودش راضی کرد، آنچه که از او فوت شده بود اونها رو انجام داد و شوق به سوی خدا پیدا کرد، اون وقت هدیه 4م تمنای مرگ هست، یعنی انسان خودش به استقبال مرگ برود. این در واقع خیر مقدمی به حضرت عزرائیل محسوب میشه. انسان از دیدن اون بزرگوار در هنگام مردن متنفر نیست. درباره آرزوی مرگ و رفتن از دنیا 2 گونه دلیل در قرآن روایات وجود داره. در تعدادی از روایات آرزو و تمنای مرگ کردن نکوهش شده، مذمت شده. مثلا در روایتی از حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم است که پیامبر صریحاً و به طور مطلق و فراگیر فرمودن لا یتمنا احدکم الموت، هیچ کس از شما آرزوی مرگ نکند. ولی در قرآن کریم تمنای مرگ از ناحیه اولیاء الهی نه تنها نکوهش نشده، بلکه به آن تشویق و امر هم شده. مثلا در این آیه کریمه که در سوره مبارکه جمعه هست دقت کنید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. یا ایها الذین هادوا ان زعمتم انکم اولیاء لله من دون الناس فتمنوا الموت ان کنتم صادقین. خداوند خطاب به یهودیان که خود را از کسانی که با خدا خصوصیتی دارن و قرب به خدا دارن، اینا یه همچین ادعایی داشتن. قرآن میفرماد اگه واقعا شما ولی خدا هستید پس آرزوی مرگ کنید اگه راست میگید. از این آیه استفاده میشه اگر کسی ولی خداست مجاز است که آرزوی مرگ کند، بلکه امر شده است بر این معنا. اون وقت چگونه میشود؟ در بعضی از روایات گفتن آرزوی مرگ نکنید، نکوهش و مذمت شده، اما در این آیه کریمه میگن اولیاء خدا آرزوی
مرگ کنن. ولی خدا از چند جهت در دنیا تحت فشاره و لذا آرزوی مرگ داره. یک، انسان تا در دار دنیاست یک سری وظایف و تکالیفی به عهده او هست. باید نماز بخواند، روزه بگیرد، جهاد کند، امر به معروف و نهی از منکر کند، خمس بدهد، زکات بدهد و امثال ذالک، تکالیفی که گردن او رو گرفتن و بر عهده او هستند. تکلیف هم در ذاتش مشقت داره. خب وقتی انسان از دنیا بره این تکالیف از عهده او دیگه برداشته میشه. بنابراین این وسیله راحتی انسانه برای کسی که تکلیف مدار هست، دوست داره زودتر این مأموریت با عافیت و صحت تمام بشه. دو، انسان‌های مؤمن در دنیا غالباً به لحاظ اینکه دیندار و تکلیف مدار هستند از ناحیه ظالمین و ستمگران تحت فشار قرار میگیرند. در این راه کشته میدن، در این راه اسیر میدن، جانشون در خطره، آبروشون در خطره. افراد ظالم در دنیا مزاحم افراد صالح و خیرخواه و مؤمن و متدین هستند. امروز در دنیا شما ملاحظه می‌فرمایید اولیاء خدا در دنیا تحت فشارند. حتی دشمنان به حرمهای اونها و مزارهای اونها هم رحم نمی کند. خمپاره میزنن، گلوله میزنن، اهانت میکنن. خب مگه در اون حرم کیست؟ ولی خداست، امام معصوم، حجت خداست. اینا با حجت خدا حتی بعد از مرگ هم نمیخوان بگذارن اون حرم، اون مزار در آسایش باشه. وقتی هم که زنده هستن همینجور. خب وقتی انبیا و ائمه تحت فشارن، کسانی هم که به انبیا و ائمه ایمان دارن و ولایت مدارن، دشمنان به اینها هم آسیب میزنن. ملاحظه میفرمایید نمونه هاش رو. زائران حرم ها رو، متدینین رو، شیعیان رو، مسجدی ها رو، اهل قرآن را اهانت میکنن، جسارت میکنن، میکشن. خب ولی خدا وقتی ببیند با مرگ از دست این دشمنان راحت میشه، به استقبال مرگ میره، میگه خدایا مرا خلاص کن از دست این دشمنان و ستمگران. این دو. سومین دلیل برای این که اولیاء خدا مشتاق مرگن و تمنای مرگ دارن این است که برای اولیاء خدا جهان بعد از دنیا یک جهان زیبا، دلگشا، پر از ناز و نعمت و رحمت و مجالست با اولیاء و موحدینه. ولی خدا وقتی از دنیا میره تو جمع موحدین. در دنیا اولیاء خدا در بین مردم پراکنده هستند، ولی وقتی از دنیا رفتن دیگه اونجا مزاحمتی نیست. موحدین با موحدینن، اهل بهشت و اهل ایمان با همن، اهل نار و جهنم هم در عذابن. ولذا ولی خدا آرزوی مرگ دارد، دوست داره زودتر این قفس بدنش شکسته بشه و مرغ روحش به عالم بالا پرواز کنه.